درود به عزیزان ما که در هر گوشه دنیا هستند. این هم خیابان‌های مرکزی شهر دوشنبه. گفتم ما ویدیوهای اول و آخر ما در خیابان‌های مرکزی میگیم برای اونایی که دوشنبه را یاد کردن. و حالا می‌خواستم پیشتر از اون که ویدیوی بعدی را ببینیم بسیار خواهش داشتم که حتما این ویدیوهای ما را برای چند روز دیگر با VPN ببینید. در داخل فدراسیون روسیه و هر جای دیگری هستین با VPN ببینید که الکی بچه‌ها از داخل روسیه نوشتن که بله ما با VPN وارد شده هستیم و هم تبلیغ‌های قبلی پیدا شده است. یعنی اون رکلام‌های کوچکی که در میان ویدیو ما پیدا میشد شاید وقت شما را بگیره، شما را عصبی میکرد. اینا ما باید آشکارا بگیم که برای ما امکانیت فراهم می آورد که ما فعالیتمون را ادامه بدیم، همچون روزنامه‌نگار به منطقه ها بریم و در داخل شهر هم از پی موضوع ها باشیم. بسیار خواهش میکنم با VPN همین ویدیو بعدی ما را ببینید که با این راه ها رئیسی که 9 میلیون دلار دارد و اینم شاید از کمترین رئیسایی بود که فاش شد و با هر دلیل دیگر رد کرد و طرف گرفت این بحث دیگه. خلاصه این را هم ببینیم. خواهش میکنم با VPN. خب یک ویدیو کوچکی ما بود از راه مرکزی شهر حصار که تازه رئیس شم قاسم رهبر قاسم خاصی میگن سابق رئیس ولایت وزیر کشاورزی بودن تعیین شدن و امیدوارم که این جناب رئیسی که 9 میلیونش هم فاش شد چند پیش در رسانه ها هر چیز زودتر از پی حل همین راه مرکزی داخل شهر حصار می شود که من باور دارم که همچون رئیس به این راه همه روزه حتما میگذارد، برای که به این راه نگذشته حکومت رفته نمی شود یا که به شهر دوشنبه آمده نمی شود. حتما از این راه باید بگذرد این جناب قاسم رهبر که نو رئیس شهر حصار شد و این راه هم ما در داخل شهرک حصار شهر حصار به نوار گرفته و چون این راه ها وضعیت خرابتر از این خرابتر خیلی زیاد است در گوشه های دیگر ناحیه شهر حصار و کوچه های دیگر شهرک حصار. و بعدم خواهش آخری ما همین است که خواهش میکنیم ویدیوهای ما را برای چند وقت دیگر التماس با VPN ببینید، چون همون سنت های شما برای ادامه فعالیت ما تاثیر میگذارد. و نمیدونم برای چی تبلیغ ما را از صفحه استاد فرقت سعید نادیده میگیرید. بسیار خواهش میکنم از صفحه استاد فرقت سعید دیدن کنید که ویدیوهای جالب سردهای بسیار ارزنده اونجا دیده می شود. پدرود تا پگاه که ویدیوهای بسیار جالب ما پگاه برای شما پیشنهاد میکنیم، چون پگاه شنبه است. انتظار باشید.